درود بیکران بر شما. یه آمپلیفایر دو کانال MBA 205 فیوز میپرونه. این فیوزش هست، 20 آمپره. هر موقع یک دستگاه فیوز بسوزونه یعنی مشکل تو بخش ورودی هست. اینجا جای فیوزه، منفی پای وسط ریموت، این مثبت. یه تست اولیه بگیریم. مولتیمتر رو تست بوق گذاشتم. اگه اینجا مثبت و منفی رو بگیرم، اجازه بدیم پراپا رو هم درست بزنم. اتفاقی نمیفته چون فیوز وجود نداره. ولتاژ مثبت از اینجا میاد وارد فیوز میشه، پای دوم. پس پای دوم فیوز و گراند داره بوق میزنه. پس این پای دوم فیوز. حالا میام رو ماسفت، سورس، درین، گیت. این یکی. حالا خود ماسفت، ماسفتاش 50 N هستن. من 2 تا داشتم، بازش کردم، نگاه کردم. این 2 تا ماسفتش. میخوام جا بزنم ببینم مدار راه اندازی میشه یا نه. حالا تو بخش خروجی یه دیودها رو هم چک کنیم. مولتیمتر همچنان رو تست بوقه. پای دو طرف رو میگیرم ببینید چه اتفاقی میفته. حالا این یکی. وقتی اینجا با تست بوق میگیرم، دیود مستقیما به ترانس وصله. در واقع داریم این سیم رو تست میکنیم. رو تست بوق میزنه. پس من اینجا باید تست دیود بگیرم. تست دیود. یکی از ولتاژها باید مثبت باشه، یکی منفی. راپ قرمز رو فعلا میذارم رو پای وسط. اینجا 456 پای این ور 456. حالا میام همین پراپ قرمز رو میذارم این ور. دیود بعدی چک کنیم. عدد داره میره بالا. پس یکی از دیودها برعکسه، یعنی ولتاژ منفی یا مثبت میده. پراپ مشکی رو پای وسط. حالا این ور 459. حالا این پایه 460. پس دیودها رو تست بوق نگیرید چون بوق میزنه، به سیم پیش متصله. پس دیودها سالمه. نظم خوبی تو این مدار هست. ترانزیستورهایی که اینجا هستن از اینا کوچیک‌ترن. ترانزیستورهای تفاضلی و برای صدا هستن. 2 تا اینجا میبینید بزرگتره. اینا برای جریانن. 2 تا دیگه اینجاست. اینا ترانزیستورهای دارلینگتون برای این ترانزیستور اصلی هستن. یک ترانزیستور اینجاست. این ترانزیستور بایاس هستش. تو بعضی از آمپلیفایرها دیدید یک پتانسیومتر هم اینجاست. اون پتانسیومتر خیلی مهمه. تنظیم بایاس هستش. چرا؟ تو خیلی از موارد با توجه به گرما، شرایط یا حالتهای دیگه بایاس به هم میریزه. فانکشن ژنراتور سیگنال تزریق میشه رو فرکانس بالا. بعد به کمک اسیلوسکوپ میایم تو موج نموداری که میبینیم. اگر رو مرز صفر، یعنی یه ولتاژ مثبت، یه ولتاژ منفی، غالبا سینوسی تزریق میکنیم. اگر رو اون صفر پریدگی یا کمی اعوجاج باشه، به کمک این پتانسیومتر باید تنظیم بشه. البته اینجا پتانسیومتری وجود نداره تو دستگاهی که حرفه‌ای تر هستن. پس اون پتانسیومتر بایاس تو بیشتر مواقع وقتی دستگاه رو باز کردید تنظیم کنید، چون رو کیفیت صدا خیلی تاثیر گذاره، مخصوصا مناطق مرطوب. پتانسیومتر به سرعت خراب میشه. خب اینام ترانزیستور اصلی قدرت. 2 تا مقاومت‌های امیتر هر دو طرف وجود داره. اگر اینا بسوزن ما پروتکت داریم. اینم بخش درایوره. چیدمان قشنگی داره. IC سویچینگ در اینجاست. چون مسیر PCB کم بود 2 تا سیم کشیدن برای رو دراین ها. این بخش مربوط به پروتکت و سنجش جریان هست. حالا تو درایورها یک ترانزیستور هم برای جریانه. اینجا مشخصه. این ترانزیستور تک. یکی اینجاست، یکی اینجا. اینا خراب بشن بازم شما پروتکت دارید. تو تست کردن با مولتیمتر متوجه نمیشید، یعنی تمام چیزاش درسته، ولی وقتی داره اجرا میشه شما پروتکت رو خواهید دید. حالا بریم دستگاه رو باز کنیم، 2 تا ماسفت رو تعویض کنیم، ببینیم راه اندازی میشه یا نه. خب خمیر سیلیکون ها رو میتونید دوباره تجدید کنید اگر کمه. این مداد دستگاه
اینجا یه مقدار آب خوردگی هم داره. اول برد خود تمیز کنم. تو اینجور دستگاه ها ولوم ها رو روغن بزنید، پارافین، تینر نزنید، اسپری نزنید، بنزین نزنید چون باعث خرابیشون میشه. کلیدها رو میتونید با اسپری بشورید. تینر نزنید به کلیدها. میتونید کمی بازم روغن بزنید تا کلیدها دوباره فعال بشن. موقع تست دستگاه برد رو فشار بدید. این فشار دادن باعث میشه که لحیم سردی ها رو بتونید پیدا کنید. هر بخشی رو که فشار دادید و مدار رو اندازی شد، زیر و برد رو بررسی کنید. الان ماسفت ها در اینجا سوخته. میخوام ماسفت ها رو خارج کنم. خب ماسفت ها رو تست کنیم. رو تست بوق هستم. خب این ماسفت سوخته. این سالمه. ولی هر دوتا رو باید تعویض کنید. به احتمال زیاد این ماسفت دچار نشتی شده. بس موقع تعویض تمامی ماسفت های بخش سویچینگ باید تعویض بشه. خب من این دوتا ماسفت رو جا میزنم. خب من دوتا ماسفت رو تعویض کردم. حالا در ادامه باید چیکار کنیم؟ دقت لحیم کاری خیلی مهمه. حالا باید زیر تمامی ترانزیستور قدرت رو دوباره لحیم کنیم. دوتا مقاومت امیتر باید لحیم بشن حتی اگه لحیمشون سالمه. دوتا مقاومتی که کاهنده ولتاژن دوباره باید زیر اینا لحیم بشه، هر دو طرف. یعنی این دوتا مقاومت و این ترانزیستورهای قدرت زیر این دوتا خازن دوباره باید لحیم بشه. اگر امکانش وجود داره زیر کانکتورهای خروجی این پین ها اینا هم باید لحیم بشن. پس اینا رو باید دوباره لحیم کاری کنیم حتی اگر سالم هستن. زیر پای دیود ها هم باید دوباره لحیم بشه. من این لحیم کاری ها رو انجام میدم. زیر برد رو با تینر میشورم، تمیز میکنم و بعد تست نهایی رو انجام میدم. اینا مقاومت های کاهنده جریان هستن که ولتاژ بخش پری امپ رو تأمین میکنن. دو تا مقاومت گیت هم اینجاست. اول اینا رو هم تست کنیم. همیشه مقاومت گیت ماسفت ها رو باید چک کنیم. غالبا 100 اومن. مولتیمتر رو تست اوم هستش. پای گیت و مقاومتش 98 اوم، 97 و 8 تقریبا یکسانن. اگر بیشتر از 10 تا اختلاف داشتن حتما باید تعویض بشن. سعی کنید هر دوتا رو هم یک مدل بزنید. اینا برای ورودی هستن. کانکتورهای خروجی هم لحیم میکنم. حالا باید برد رو با تینر بشورم. لحیم کاری رو انجام دادم. مدار رو هم با تینر شستم. الان مدار آماده است. یه تست اولیه بگیریم. فیوز 20 آمپر نداشتم. فعلا این فیوز رو گذاشتم. تو تست بوق میبرم مولتیمتر رو. مثبت و منفی. گرافا رو عوض میکنم. این تست پر شدن خازنه. خب بس دیگه اتصال نداریم. حالا همینجا
عوض میکنم. الان بوق میزنه. برای خازنه. پس اتصال درست شد. حالا باید مدار رو ببندیم. من از این خمیر سیلیکون استفاده میکنم. زیاد نزنید. مقداری که بتونه سطح رو بپوشونه کفایت میکنه. بستن مدار کمی طول میکشه. بس دیگه ویدیو نمیذارم. مدار رو میبندم و تست نهایی رو انجام میدم. خب فانکشن ژنراتور روی 1 کیلوهرتز ولتاژ پیک تو پیک 2 ولت. این خروجیشه که متصل کردم به ورودی آمپلیفایر از طریق یک مقاومت. اگر RC ولتاژ داشته باشه، حالا به هر دلیلی به فانکشن ژنراتور آسیب نمیزنه. حالا اسیلوسکوپ. پراپ اسیلوسکوپ به خروجی متصله. باند لفت. اینجا ولتاژ هست. ریموت رو به 12 ولت وصل کردم. منفی در اینجا هستش. این دوتا ماسفت رو که تعویض کرده بودیم. پس 1 کیلوهرتز 2 ولت. حالا روی اسیلوسکوپ شما خروجی رو میبینید. FFT هم روشن کردم. هیچ نویزی نداره. همون سیگنال 1 کیلوهرتز رو به صورت قله داره نشون میده. پس این آمپلیفایر در خروجی هیچ نویزی نداره. پس تست با اسیلوسکوپ و FFT رو دیدیم. فانکشن ژنراتور، اسیلوسکوپ روی FFT و روی خروجی. حالا بریم ولتاژ هایی رو که رو بورد باید باشه بهتون نشون بدم. حالا ولتاژ ها رو بررسی کنیم. ولتمتر تو حالت DC هست. RC به هیچ عنوان نباید ولتاژ داشته باشه. RC در اینجاست، ورودی. پس من در اینجا ورودی رو میگیرم. یکی رو بدنه، یکی داخلش. اینجا ولتاژ نداره. تو بخش خروجی هم نباید ولتاژ داشته باشیم. دوتای وسطی منفی هن. پراپ مشکی اینجا، مثبت اینجا. خیلی ولتاژ ناچیزیه. اینور میشه صرف نظر کرد ازش. پس خروجی هم نباید ولتاژ داشته باشیم. حالا میخوام ولتاژ دیودها و بیس ترانزیستور قدرت رو بگیرم. پراپ منفی مولتیمتر رو به گیره سوسماری بزنید به منفی. این برای اینکه پراپ تصادفاً به جای دیگه نخوره سبب اتصال نشه. پس میتونم به همین منفی هم وصلش کنم. پس پراپ منفی به منفی متصله. میذارم تا این وضعیت بمونه. احتیاط کنید که اتصال ایجاد نشه. سر وسط دیود اول رو میگیرم. منفی 20. دومین دیود سر وسط 20 ولت. ولتاژ زیادی نداره. 2 تا 20 تا میشه 40 تا. پس این آمپلیفایر چندان قوی نیست. حالا ولتاژ بیس ترانزیستور قدرت، یکی باید منفی باشه، یکی مثبت، چون NPN و PNP و زیر نیم ولت. این ولتاژ بیس. منفی 43 میلی ولت. حالا این یکی بیس. مثبت 43 میلی ولت. حالا اینور اولی، بیس دوم، این منفی است. پس ولتاژ های این بخش هم درسته. اگر این ولتاژ ها رو داشتید، رو خروجی ولتاژ نبود و به کمک اسیلوسکوپ هم چک کردید نویز نداشتید، میتونید دستگاه رو ببندید. در غیر این صورت میتونید از بلندگو استفاده کنید و یک تست صدا هم بگیرید. ممنونم که این ویدیو رو نگاه کردید.